سلام عرض میکنم خدمت همراهان عزیز رسانه تحلیلی ادراک تیوی. ابتدا عذرخواهی میکنم یه خورده فاصله بین بخش اول و دوم این برنامه‌مون افتاد. علتش هم علت موجهی هست. علتم این بود، دلیلم این بود که چون که وضعیت حالت یه خورده هیجانی به خودش داشت و احساسی، دیدم که خب تحلیل ها، خبرها یه خورده احساسی داره بررسی میشه و این رو هم غیر عادی نیست، عادیه. یک اتفاق بسیار بزرگ در کشور افتاده، در منطقه افتاده، برای در پای تخت مقاومت جهان افتاده، در پایگاه مقاومت در برابر هژمونی غرب و دجال مستکبر امروز غرب و تنها قطب هژمونی جهان. جبهه اول کجاست؟ جمهوری اسلامی. مشخصا خب یک اتفاق بزرگی، شهادت اسماعیل هنی. یعنی ساعتها بایستی بشینیم فقط در مورد این اتفاق، نه عللش، فقط اون مکان و اون چند ساعتی که از حالا میدان امام حسین و اون دیداری که از اون نمایشگاه زیبایی که برای قدس و اینا رو طراحی کردن خیلی زیبا بود، برای بازی که رفته بودن تا برگشت و بیان خونه بود فلان، تو اون چند ساعت رو هزاران ساعت میشه بشین و صحبت بکنید در مورد باگ امنیتیش، در مورد نوع ترور. و امیدوارم که نیروهای امنیتی ما بشن اینو تجزیه و تحلیل بکنن، چون که یکی از دلایلی که گذاشتیم چند روز از این اتفاق بگذره، تا 4 5 2 3 روز دیگه بله بگذره، علتش این بود که میدیدیم رسانه این یا کسی فقط میومد میگفت ما میزنیم، ما پدرشو در میاریم، ما الشون. منم دارم همینو میگم. اصلا اینا زدن نداره دیگه، اینا کارشون تمام شده، کار سندکام تمام شده، کار رژیم اسرائیل تمام شده. و یکی از استقبال ها و عللی که 86 تا کشور و 110 تا هیئت عالی رتبه سیاسی بین المللی در تحریف رئیس جمهور ما حضور داشتند، یکی از عللش قدرت و هژمونی شدن ایران در جهان و منطقه و ضعیف شدن غربی ها و کشورهای ضعیف و اصولا کشورهایی که تحت پادشاهی حکومتی بسته هستن و مردمشون هم خوشن دیگه، با این کار نداره، با این رژیم خوشن، بس مخالفت خاصی ندارن. خب بر کار نداریم، نیاز به امنیت داره اون حکومت. حالا امنیتش هم به وسیله ابرقدرت تأمین میشه. یکی از عللی که خب چرا میگیم خب پای آمریکایی در منطقه باز شده، خب همین به خاطر کشورهایی بود یا کشورک ها و یا کشورهای ساخته شده ای بود که حکومت های ضعیفی و وابسته ای داشتن و بزرگترین کارشون اینه که با شمشیر هنوز گردن بزنن. و الا ماشاءالله هم نفت دارن و چه کسی دوست نداره که پاشو بیاد تو اون کشور نفتش رو صاحب بشه و امنیتش رو تامین بکنه، پولش رو پشتوانه نفتش بذاره، بشه مثلا پترو ریال، پترو یورو، پترو دلار. کی دوست داره؟ کشورهایی که منطقه حاشیه خلیج فارس و نمیدانم همین عربستان، اردن و اینا بودن که پای ایالات متحده رو در این قسمت جغرافیا باز کردن که باعث بشه که فکر یک دولت یهودی جهت حفظ منافع خودشون اینور باشن.
شما حکومت های منطقه بودید بعد از تزیه عثمانی آمدن مرزبندی کردن و اختیارات رو در اختیار دو تا کشور، خب فرانسه و بریتانیا بودن، کشورها رو گشتن با سایز پیکو نقشه کشی کردن، جدا کردن و تقسیم کردن بین خودشون. برای شوروی تزاری هم اون موقع پولی دادن چون که زیاد دخالت نکرد، یه پولی دادن منافعش رو برداشت برد. این شد. و یکی از عللی که اون موقع بریتانیا و فرانسه بودن، آمریکا کجا بود؟ بریتانیا که رو به ضعف بود یواش یواش تا جایی که نمیتونست دیگه بحرین رو اداره بکنه، باعث شد معامله بکنه با پهلوی وقت. کار نداره، در یه کانالی رو میخواین بسازیم تو اونجا اینا رو بررسی های تاریخی رو سعی میکنن تو اون کانال انجام. اما یه حرف دیگه هم هست اینجا و خیلی هم مهمه و یکی از باگ های مهمه به نظر من این ترور، لوکیشن ترور هست. شما رو چه حسابی برادر اومدید در لوکیشنی که مشرف به کوه هست، بسته است، در 4مین طبقه، در ویو کوه پایه شما اسماعیل هنیه رو به عنوان سیبل قرار دادید راحت. و من اینجا متاسفم برای خود تیم حفاظتی خود اسماعیل هنیه، گیرم که کشور ثالث شما رو درک نکنه از نظر امنیتیش. شما نمیتونستی بگی که آقا اینجا که شما ما رو میبرید این مشرف به کوه با تیر کمون هم که بخواد دیگه نیاز نیست به اسپایک و باکزاب و نمیدونم آرپیجی زدن. شما چه حساب کتاب این کارو کردین؟ آیا ساختمون مجهز مثلا بود ضد اتمی بود، مثلا ضد بالستیک بود، چی بود؟ آجر 3 سانتی بود دیگه نهایتش. من یعنی تعجبم وقتی که این لوکیشن رو دیدم، خودم گذاشتم برنامه رو بذاریم یه چند روز بگذره، تشریع انجام بشه، مردم در فضا و جو بین حمله ایران و اتفاقات بعد از اون، یعنی هنوز اتفاق بعد از اون نرسید. خب الان مردم یه خورده دل خوشن دیگه، خبرها رو که از رژیمی که خب اونا در استرابن هر لحظه. خب ایران هم با این کار جنگ روانی و رسانه‌ای که انجام میده و این معطل کردنش خب یک نوع جزئی از عملیات است. همونطور که در عملیات بعدی صادق در 14 آوریل هم اشاره کرده فرمانده ها، همین معطلی خودش جزئی از برنامه جنگ، عملیاتمونه، عملیاتی که میخواد آغاز بشه. و وقتی که شما یه سوت بزنی توی اراضی اشغالی، مردم داد میزنن. شما حساب بکنید بعد از ترور اسماعیل هنیه 26,000 صهیونیست دیگه از شمال دوباره رفت. این یعنی بدبختی. از یک جمعیت 80,000 تا یک ریاسشمونه 3,000 تا آدم مونده اونجا. اون 3,000 تا هم کیم مشخصه دیگه، قربونت برم نظامی هست. شما خب ترسوتر از یهودی ها رو شما نمیتونید در هیچ کجای جهان پیدا بکنید. اصلا اینا باور به معاد نداره، اینا میگن کل دنیا همینه، همه هم بعده ماست، مسیح دجالشون هم بیاد که اون حکومت جهانیشون رو علنی بکنن. الان هست، زیرپوستی هست، در چند قسمت هست، این دفعه علنی بکنن جهان یک پارچه بشه و صهیونیست‌ها در کل پیکره جهان حکومت بکنن. و حتی این هم دارن وقتی که مثلا مسیح دروغ اینو ببرن برسن اینو تا اون موقعیت، و وقتی که حکومت جهادی رو تشکیل دادن دیدن مسیح زیاد مذهبی باز در میاره، همان کاری میکنن که ابتدا کردن، میپرسن میرن دست میکشن صلیب و کارو تموم میکنن. تا این هم هست. برنامه برای معاد هیچی نداره، پس مثل سگ میترسن، سگ لرزه میزن. یعنی 14 آوریل سوراخ موش میلیاردی شده بود، پیدا نمیشد اصلا، مثل سگ و مثل کفتارها داد میزدن تو خیابون اومد. الان هم وضعیت یه جوری شده که از یکی از حملاتی که انجام شده بود به یکی از شهرهای شمالی، شهر اشغالی شمالی، از 60 تا موشک کاتیوشا، نه پلق و نه چیز دیگه، کاتیوشا معمولی قد 3
گنبد آهنی که در آماده باشترین لحظه دیگه تاریخ هست دیگه، خب آماده باشن دیگه همشون، تا بالاترین سطح آماده باش. 25 تاشون تونست بزنه، بقیش همشون خوردن. حدود 30,000 هکتار اراضی سوختن. در این قسمت ما بایستی یه خورده جدی صحبت بکنیم برادر. این لوکیشنی که شما برد اسماعیل هنیه رو گذاشتی به عنوان رهبر محور مقاومت که پیش از 2 دهه هست که فرم قرمز رنگ ترورش امضا شده و هر بار داره تمدید میشه توسط نخست وزیرهای رژیم تبهکار، شما رو چه حسابی بردی گذاشتی توی لوکیشنی که مشرف به کوه با ویو کوه؟ واسه چیکار بکنی؟ عکساش اومده بیرون، مردم رفتن از این سمتی که خب توی زعفرانی سمت شمال تهران هست دیگه، خب مشخصا سمت مشرف کوه هست، مثلا بزنیدم توی کویه، خب مشخصه دیگه از این گونه‌های فکر کنم مال جانبازان باشه، بزنید توی زعفران میاره دیگه، گوگل بکنید برید ببینید، خود لوکیشن رو ببینید. نیاز به والله نیاز به تجهیزات پیشرفته نبود. کاری که با محسن فخریزاده شهید محسن فخریزاده انجام دادن، خب بله اون یک عملیات ترور پیشرفته، روش بحثی نیست. و اوائل یعنی اخباری که اومد بیرون بعد از خبرها، اولین تحلیل‌ها بحثش این بود که عملیاتی که در شهادت اسماعیل هنیه انجام شده که عملیات پیچیده بود. حتی من توی تحلیل‌هایی که داشتم یا حتی تو برنامه قبل این احتمال رو داریم، این سناریو رو هم داشتیم که گفتیم خب چون که برد موشک‌های اسپایک انلوس باید استفاده بشه، چون که هم مجهز به اپتیک دیجیتال هست و هم اینکه خب شلیک کن فراموش کنم هستن، خب و هم شلیک کن هدایتش بکن تا هدف. و بعد این رو من حساب کردم، گفتم که شما هر چقدر حتی در مرکز تهران هم اگر باشید دیگه تا 10 کیلومتر علاوه تو زعفرانی باشه، خب 5 کیلومتر میرسی به حاشیه شهر، یعنی میرسی به سمت کوه ها و از اونجا میتونی خب این عملیات رو انجام بدی. و بعد رفتم کاتالوگ اسپایک موشک اسپایک انلوس رو بررسی کردم، خواندم، ترجمه کردم و اگر وقت باشه تو اینجا بررسی کنیم. برد و دقتش اینا شما میتونی حتی 3 تا کوه رو برو در دیگه وسط اون بیابون، میتونی یه چیزی بذاری دوشت با سیستم اپتیکی و زوم پلان با ارتباطات ماهواره هر چیزی دیگه، حالا فناوری که به خودش دارن نظامی ها میدونن، من تحلیل نظام نیست. بعد به سمت هدف به راحتی میتونی شلیک بکنی و هدایتش بکنی، کاری که خب حزب الله داره انجام میده و ما داریم ویدیوهاش رو میبینیم. میبینید تو مثلا دل 10 کیلومتر 15 کیلومتر رژیم داره، یهو میبینی شما سوار موشک شدی از کوه پایه و این کوه داری رد میشی و شیرجه میزنی رو هدف. یا همچین چیزی هم اونا در اختیار دارن دیگه. خب ما از اونا به عنوان در فکر کنم جنگ 33 روزه بود که حزب الله به غنیمت گرفت و حتی درگیری هایی هم که در غزه قبل ترها توسط حالا نیروهای چه جهاد چه حماس انجام میشد، غنیمتی که گرفته شده به ایران فرستاده شد که شد موشک های الماس 1 2 و 3 و قائم و اینا که خب توی پهپادهای کمان و مهاجرین استفاده میشه و چیز عجیب غریبی نبود. یعنی خب این فناوریش افتاد دست ایران و ایران ارتقا داده با از اینا بالاتر، حتی شاید پیشرفته. و چیزی که اونو دارن ما هم داریم، کاری که اونو ما انجام میدیم و میبینیم اونا هم دارن انجام میدن، میتونن و میشه یعنی این عملیات رو انجام داد. و تنها انتقاد من که خب ناراحت بودم میگفتن خب چرا طبقه 4 شما شخصی که گفتم 2 دهه هست این برگه قرمز رنگ ترورش، برگه قرمز رنگی دارن اینا، اگر بخوام کسی تو لیست ترور قرار بدن اونو امضا، خب حدود 10 جین هم نام ایرانی ها هستن که خب اونجا امضا شده و هنوز دارن میخوان ترور بکنن. یک کانی و یک گنده بازی هم من حتی میخواستم برنامهش رو اون موقع بسازم که خود فرداش پس باید خود به طوفان العکس، یعنی اومد فرماندهان سپاه رو حتی تصاویرشون نشون داد. رسانه صهیونیستی از فهرست ترور موساد در ایران رونمایی کرد. شبکه 14 تلویزیون رژیم صهیونیستی
ارگان حزب لیکود نتانیاهو مقامات ارشد ایران، دانشمندان هسته‌ای و فرماندهان سپاه را جزو هدفهای تروری برشمرد که رئیس موساد تهدید کرده است. دیوید بارنیه، رئیس سازمان جاسوسی رژیم صهیونیستی، در کنفرانسی در هرتزیلیا با ادعای این که موساد 27 طرح ایران برای انجام حمله علیه اهداف اسرائیلی را در جهان خنثی کرده است، مقامات کشورمان را به ترور شدن در تهران تهدید کرده. رئیس موساد به افراد و اسامی مشخصی اشاره نکرده، اما شبکه 14 تلویزیون رژیم صهیونیستی در فهرستی از اهداف ترور که ارائه کرده، اسامی فرمانده کل سپاه و چند فرمانده ارشد نیرو، همچنین وزیر اطلاعات در میان آنها دیده می شود. نخستین بار است که رژیم تروریستی اسرائیل به طور آشکارا پیشاپیش به فهرستی از هدفهای ترور در ایران اشاره می کند. رزی رو هم نشون داد ولی عکسش رو نداشتم. تمام فرمانده حتی برنامه بسازم و احساس میکردم که خب چون که اون موقع بحث کریدورها مطرح بود و کریدور عرب مد که صرفا جهت مبارزه با هم کریدور جات ابریشم خودمون با استراتژیک ترین و ژئوپلیتیک ترین منطقه جغرافیایی جهان به حساب میاد از طریق رفت آمد و همیشه بود اصلا دیگه. خب بعد دسترسی به آبهای سرد و گرم داره، به شمال جنوب داره. خب یک موقعیت استراتژیکی و فوق العاده کلی. عرب مد رو که آورده بودن، چون که عرب مد یک قسمتش هم از غزه می‌خواست راه بیفته، من این احتمال رو دادم که اینا با این تفاصیل میخوان یک جنگی در غزه شروع بشه. خواستم روی این بیام، حتی نوشته‌اش رو دارم و قبل از اینکه برنامه بسازم که تحلیلم یادم دیگه می‌خواستیم شروع بکنیم که اون موقع بسازیم، خوردیم به طوفان الاقصی دیگه، ما معطل طوفان الاقصی شدیم کی تموم بشه که دیدیم ما این تموم شده نیست، برنامه رو بسازیم. برگ قرمز 10 جیم برای ایرانی‌ها اینا امضا شدن، تا جایی که میتونم انجام میدن کارشون. ولی من با دیدن لوکیشن که نمیخوام سرتون رو زیاد به در بیارم و هدفم از بخش دومش این بود که بررسی بکنیم خب علت و نحوه ترور رو. مورد اول که خب بیشتر لوکیشن و نفوذی من زیاد بحث داشتم، نفوذی که خب در بین یا تیم ایرانی بود یا تیم فلسطین، دو حالت بیشتر هم تیم مریخ که نبود اونجا دیگه. و با وجود این که خب یک رخنه‌ای هم در سال 1400 طبق گفته وزیر اطلاعات سابق خود اصلاح طلب‌ها در دوره اصلاحات دیگه، مال اعتدال و اصلاحاتی، خب دوستان میدونن دیگه، همشون از یه مدل، از یه جایی آب میخورن. خود وزیر اطلاعات خودش اومد گفت در 1400، یعنی فکر کنم بعد از ترور شهید فخریزاده خدا بیامرز بود، آمدن اینو گفتن یک رخنه بزرگی در درون سیستم در سال 1400 انجام شده که من اگر جای آقای پزشکیان بودم وزیر اطلاعات رئیس رو نگه می داشتم، شاید رئیس رو، که روز آخر فکر کنم کابینه هیئت دولت و جلسه هیئت دولت بود که خبرنگار از وزیر اطلاعاتمون پرسید که حالا میخوان چه کار بکنه اگر رفته از اینجا سوالات، و بعد گفت چه دستاوردی داشتید. خب میتونست بشینه و لیست بکنه دیگه، ولی خب یه دستاوردی که بایستی خب واقعا دستاورد باشه، که برگشت گفت من هسته مرکزی و اصلی موساد رو از بین بردن. راست میگه. همان رخنه که 1400 توسط عوامل و همکاری سیستمی و دولتی ایران انجام شد و این رخنه صورت گرفت که دولت بعد از 1400 رو به دردسر بندازه، و این مدل کثافت و کثیف سیاسی بازی اصلاح طلب ها هست که من انتقاد دارم بهشون، حالم به هم میخوره ازشون، که کشور رو آلوده میکنن که فخریزاده رو بزنن، قضیه این فواحش انقلاب محض پیش بیاد و بعد بیاد مشکل بنزین بیاد، فردا مشکل معیشت بیاد. خب درسته، ما اختشاش فرهنگی اختشاش امنیتی داشتیم، نمیدونم اقتصادی داشتیم، یکی همین کم بود که اجتماعی هم باشه، و یهو از
مبحث این که گشت ارشاد و فلان چه اینجوری شده، یهو بحث حجاب اجباری پیش اومد. این همان رخنه است. رخنه نظامی سیاسی شده بود. چندین تا خب از این گنده های که سردار و سرتیپ و سرهنگ بودن، یکیش اکبری بود که معرفی شد، یکیش بود و وزیر وقت که امیدوارم از اون استفاده میشد. یه کارنامه درخشان داره و اینم بگیم خب این تغییر تحول کابینه و این چیزا هم یه خورده دخیل بود در این بی‌نظمی که پیش آمد و الا هیچ. من مثلا لوکیشن رو دیدم، واقعا تمام سناریوها رو کنار گذاشتم، میخوام خیالتون رو راحت بکنم، برنامه رو بیش از این طول ندم. آقا جان، هر کسی با هر چیزی میتونست اسماعیل هنیه رو در اونجا به شهادت برسونه. بریم تصاویر رو ببینیم، کوتاه هم در مورد داستان رو داشته باشیم. این مال اوکراینی هاست که بریتانیایی‌ها دادن و که حتی باعث خوردم تنشی شد بین روس‌ها و بریتانیایی‌ها. اسپایک انلوس یک سیستم موشک هدایت شونده ضد تانک دوربرد مدل ATGM، همون هدایت شونده، ساخت شرکت رافائل در اسرائیل است. رافائل هم که یکی از شرکت‌های تجهیزات صنایع نظامی برتر و برجسته حتی در جهان، نه در منطقه بود، خود اسرائیل در جهان یکی از شرکت‌های شناخته شده و دارای فناوری هست خودش، برای خودش یعنی امضا داره، که توسط طیف گسترده‌ای از سکوهای پرتاب از جمله هلیکوپتر، ناوشکن، تانک، خودروهای سبک و حتی کشتی‌های آبی استفاده میشه و دوش پرتاب هم هست. توسط یک نظامی میتونه این استفاده بشه و توی تصاویر ببینید دیگه. حالا اینایی که شما می‌بینید با تماما مجهز به اپتیک دیجیتال هم هستن. در جدیدترین ارتقا حتی میتونن با این وجود اینکه اندازشون کوچیک‌تر بشه، بردشون هم مناسب‌تر و یعنی برای انهدام مکانی که اسماعیل هنیه حضور داشت با کوچکترین نمونه اسپایک هم میتونستن بزنن، چون که و اینکه یکی از منافع اسپایک، اگر در این گزارش من ننوشتم، فکر کنم حضور ذهن دارم، به این صورت که وقتی که میخواد پرتاب بشه از داخل لانچر با شدت پایینی بیرون میاد از تو لانچر و بعد سرعت میگیره. یه همچین چیزی بود اگر اشتباه نکنم و تاییدم نمی کنم این صحبت رو و این فکت رو، ولی تا جایی که میدونم اسپایک رو، اینو مطمئنم، از داخل یک اتاق پشت پنجره میتونی شلیک بکنی، ولی مدل های دیگه و مدل هایی که خب حزب الله اینا استفاده میکنن، اینا از داخل ساختمون و اتاق و پشت پنجره نمیتونن و یعنی باعث تخریب اونجا میشه دیگه. خب به خاطر اون حالا از عقبش که اون موجی که میزنه بیرون دیوارها رو به هم میریزه و به کسانی که حالا به عنوان اپراتور هست آسیب میزنه. برای شما حساب بکنید اسپایک رو میتونید شما از این اتاق پشت یک پنجره هم میتونید شلیک بکنید، درسته؟ چه برسه دیگه کوه، دیگه چه برسه به کوه. من تمام تحلیل هایی و تمام سناریوها رو که داشتم برای خودم افسوس کنم، حالا گذاشتم که نیاز ندیدم اصلا توضیح بدم. برای چی توضیح بدی؟ شما لوکیشن رو ببینید دیگه، تو تصاویر ببینید، اصلا برید ببینید، شما از نزدیک برید اصلا خونه رو ببینید. این چه حرفیه؟ ملت رفتن از تو کوه، از تو مسیر، جایی که صندل گذاشته شهردار میشن ویو رو میبینن، از اونجا عکس انداخته و ساختمون دیده میشه. شما دیگه دنبال چه سناریو هست؟ آقا این یک باگ امنیتی بوده برای ما و این باعث حل بشه، باعث نره رهبر محور مقاومت فلسطین، مقاومت به نام حماس 300 روز درگیر هستن، نبایستی بره تو اتاق طبقه 4 ویو به سمت کوه اونجا زندگی بشینه قرآن بخونه. گفتم با تنگم میشه زد، چه برسه با بازوکا بزنن، چه برسه با اسپایک MK5 بزنه یا با MK1 بزنه.
حتی مستقیم هم میتونه بزنه بدون حتی دخالت اپتیک دیجیتال و بقیه حالا فناوری های که در جهت هدایت شونده بودنش استفاده بکنه. یعنی مستقیم مثل بازوکا در بیاره مستقیم بزن، یا مثل همین خمپاره بزن، مثل همین خود بچهای قسام که دارن شکار میکنن با همین بازوکا با خمپاره زن میزنن دیگه. با یه همچین چیزی میتونید شما بزنید اونجا رو هدف بگیرید و کار رو تموم بکن. و این سهلنگاری اصلا غیر قابل درک و غیر قابل پذیرش هست. و اگر عوامل داره معرفی بشه، مجازات بشن، و اگر نفوذی هست یک حجامتی بکنید قربونت بر هر سیستم 20 سال یک بار 30 سال یک بار یه حجامت میکنه. شما 40 اندی سال هیچ کاری نکردید. یعنی کسایی هم که اومدن و کسانی که محکوم بودن تا دیروز برای انفجار دفتر نخست وزیر داره بازنشست شده، هنوز داره ور رو بر نظریه میده و راهبرد تعیین میکنه برای ما. یعنی حجامت که نشده هیچ، هنوز برای یه قرتونیمشون هم دو قرتونیمشون هم باقی مانده. امثال بهزاد نبوی که کلا میگه من از انقلاب عبور کردم، چه غلطا. خب اگر اینو به وقتش میگرفتید و به کاری که اکثر دیده بقیه به یقین حتی یکی از عوامل ترور لاجوردی، عوامل وقتی میگن داخلی بودن یعنی کیا بودن؟ این گروهی بودن که خب لاجوردی اینا رو کرد تو زندان 6 ماه. ببینید کیا بودن؟ همون عوامل ترورش بودن. حتما باعث مجاهدین بیاد چه کاری داره؟ لاجوردی درست دنبال مجاهدین هم بود ولی دنبال عواملش بود. خب عامل اصلی که کشمیر میشه اون فرار کرده. خب این عقل اینو میگه. دومین مرحله باید چه کار کرد؟ خب باید بری ببین کی کشمیری رو آورده. یعنی دنبال موسی خیابانی این نبود، مسعود رجبی این نبود، این به دنبال عوامل انفجار بود. عامل اصلی کشمیری فرار کرده بود، منتسب به مجاهدی میخواد باشه، چپ میخواد باشه، راست میخواد باشه، بالا میخواد باشه، پایین میخواد باشه، اون رفته. خب حالا بیایم بریم ببینیم کی این آورده. خب اونم عامل دیگه. اگر سهلنگاری خب مجازات میشه در حد خودش سهلنگاری. نه اگر عمدی به عنوان جاسوس خب میشه ازش رفت و بقیه عوامل رو پیدا کرد که این رو به زور خانه نشین کردن. که دومین بار با حکم امام آمد و باز دوباره بعضی از دست راستی های امروزی که در سازندگی و اینا هستن و بعضیشون به درک واصل شدن و بعضیشون هنوز اون ذات پلیدشون هنوز موجود هست در متأسفانه لباس پیغمبر و غیر لباس های پیغمبر، در تیپ و قیافه های سوپر انقلابی ها که عامل ترور هستن. اینا این باگ امنیت. این وقتی حجامت نکن این اتفاقات میفته. میذارن سیبلش میکنن، میگن خب آقا جان هر کی میخواد بزنه الان بزنه، بهترین فرصته. چرا نتانیاهو از این فرصت استفاده نکنه؟ بره با روس‌ها درگیر بشه، بره با ترکیه درگیر بشه. با ترکیه اینا مراوده دارن بالای 7-8 میلیارد. ترکیه اصلا پل ورودش به آذربایجان و نفوذش به ایران هست. آذربایجان اشغالی ما در قفقاز، به جمهوری خائن باکو، تروریستی باکو، پلش ترکیه است. فردا ترکیه مخالفت بکنه، الهام علیف میزاد از ترسش ترکیه رو نگه میداره و رژیم تبهکار رو ردش میکنه به خاطر ترسش از ارمنیا، چون که یک بار نقره داغ شدن در جنگ اول. آره آقا جان، اما پیشرفته ترین نوع اسپایک انلوس مدل MK5 هست. 1 و 2 و 3 و 4 و 5 4 بیا بالا 5ش. این بند پایانی رو میخونیم و بعد با شما خداحافظی. آخرین نسخه است که در حال حاضر توسط رافائل ارائه شده است. این موشک دارای 2 مجموعه موازی از باله‌های مستطیلی باریک در یک الگوی صلیبی 90 درجه است. باله‌های جلو بسیار بلند و در وسط موشک قرار دارند. بالهای عقب تقریبا مربع و در نزدیک دم قرار دارند. بالها تا زمان پرتاب به دور بدنه پیچیده می شوند و بالهای عقب باز به همین شکل و بالهای جلویی به سمت جلو و الگوی فوق الذکر حرکت می کنند. این هم مدل پرتاب و مدل دیزاینش بود و فلان. نام بریتانیایش هم میشه موشک اکزاکتور 2 که
در مدل یدک کشش تریلرش هست، ولی خب اینا رو میتونن در هر مدلی که بالاتر اشاره کردم استفاده بکنن. و در جنگ اوکراین هم به اوکراینی ها داده بودن که با تهدید اتمی لندن مواجه شد. گفت اگه سری بعد بخوای بدی، که قبل از اینکه شاهد بیاد تو یا گلشمدونی بیاد تو ماجرا و ورق بازی عوض بشه، این اسپایک ها بودن که ورق بازی رو بر علیه روسا و تحمل یک واقعا یک تلفات بزرگی هم از نظر تانکی و هم از نظر نفرات شدن. خب یعنی اوکراین در واقع دست بالا رو گرفت دیگه. بعد از ورود همین موشک‌های ضد زره بود که تمام تانک‌ها رو یکی یکی یه نفر برای زره یکی یکی شکار می‌کردن و شویگو یا پوتین اون موقع اصلا فکرش رو نمی‌کردن، چون که تمام مهمات و انبارهای مهماتی که اینا از قبل و بعد داشتن رو شناسایی همون روزهای اول زدن تموم شد. و به خاطر همون اکسکترای تو و بعد به نام‌های دیگه که اومد و بعد اتمی تهدید کرد لندن رو، که وقتی که دوباره اینا میفرستادن با نام‌های دیگه میفرستادن دوباره اوکراین، اما وقتی گلشمدونی ایرانی اومد ورق بازی تمام عوض شد. یعنی هر کجا که دپوی اینا بود رو شما با گلشمدونی میتونستی بزنید. یه حساب بکنید به خاطر اون یه جت جنگنده بالا، یعنی هیچ پاتریوت و هیچ سامانه‌ای نمیتونست، یعنی حتی اس-300 های خود روسا که اون موقع به اوکراین دادن نتونست اینو، یعنی ضریب شکارش 50 بود 40 بود، یعنی اصلا یعنی شکار نمیشه دیگه. به خاطر سرعت پایین، به خاطر اینکه خب قابل مانور دهی بود، به خاطر همین با جنگنده میمدن بالا که اینا رو دیدن شکار بکنن. همون کاری که تو عملیات وعده صادق اول انجام دادن و دیدیم در اوکراین که برترین و فکر کنم به فرمانده بود یا دومی بود یا اولی یا دومی خلبان برجسته اوکراینی ها رو شکار کرد. این اومد اینا شکار بکنه. در پایان می‌خواستم یک گزارش هم نشون بدیم. آقای هنیه نماینده مردم فلسطین هستن که مهمون ما بودن، بعد خیلی ناجوانمردانه شهید شدن. حضور پرشور مردم ایران به دفاع از مظلوم اینجا حاضر شده. اومدیم بگیم که فرماندهان مقاومت و مثل رهبر ما مثل حاج قاسم برای ما عزیزان و مورد احترامن و باید شرکت کنیم. سالها خارج از کشور زندگی می‌کردم، ولی خب این دلیل نمیشه که بگم من حسی به فلسطین و مملکتم ندارم. ما از شهرستان اردبیل اومدیم. این بچه تا صبح گریه کرده. این تا صبح گریه کرده که منو ببرید به تشییع جنازه. میخوام برم تشییع جنازه آقای هنیه. جمعیت واقعا قدردان بودن، نشون میدن که مردم ایران گوش به فرمان رهبر عزیزمون هستن و همیشه در صحنه هستن و به قول حاج قاسم عزیزمون ما ملت امام حسینیم و ترسی از شهادت نداریم. همینجوری 1400 سال ما داریم به خونخواهی امام حسین هر ساله مراسم برپا میکنیم. اینم هم یکی از اوناست، یکی از شهداست، کسایی که در راه وطنشون کشته میشن، کسایی که در راه اعتقادشون دارن جان فشانی میکنن، ما حمایتشون میکنیم. بچه‌های غزه و حماس بودن که به معنای واقعی یک بار دیگر کربلا رو در عصر مدرن رقم زدن و یزیدهای زمان و شمهای زمان رو که پشت نقاب صلح و پشت نقاب حامی بچه‌ها، حامی کودکان، حامی زنان پنهان شده بودن رو چهره واقعیشون رو آشکار کردن به دنیا. علت شرکت ما فقط دفاع از مظلومان عالمه و حمایت از ولی فقیهمان و حمایت از جبهه مقاومت، حمایت از رزمندگان اسلام که در سرتاسر عالم دارن زحمت میکشن. انشالله پوزه استکبار جهانی و صهیونیست را انشالله به خاک میمالند. به گوری چشم همه دشمنان اسلام انشالله سنصلی فی القدس. یه جمله به نتانیاهو میخوام بگم، یه جمله به این کشور جعلی اسرائیل، صهیونیست، آمریکا، همپیماناشون، چقدر شما احمق. دشمن خارجی داخلی ملعون بدون
راه هنیه، راه سلیمانی، راه شهید رئیسی ادامه داره با دعای رهبر عزیزمون. این ملت تا نابودی 100% اسرائیل و آمریکا پشت سر مقام معظم رهبری مثل کوه و مقاوم ایستاده. ایشون آرزو کرد به نظر من روز شهادت شهید سلیمانی وقتی تو تشییع شرکت کرد، وقتی دید آقا بهشون نماز خوند، از خدا خواست که اجر جهادگریشو قرار بده.